ناترسا ببینین یگانه جای تفریحی مردم کابل غصب کردن. کلان هر جای ببینی چوب داد دستایشان و خط اندازی است. چی بگویم، واقعا دردآور است، واقعا دردآور است. یک دانه مردم کابلی نیست که اینجای چمن یک لقمه زمین برای خود بیدی گرفته باشه. تمام مردم کابلی ها کرانشین به سرنوشت نخوانه دارن و اینا کسایی هستن به نام این و آن هزار جای رفتن چمن حضوری کابل غصب کردن. خیلی دردآور است واقعا. نمیفهم شما چی احساس دارین مقابل استاد؟ خودت چی احساس داری؟ من دلم در گرفت. جاییست که ما سالا زحمت میکشیدیم، تمرین میکردیم، دوستا مردمای ما دوستدارای ما میان لایف میبینن در فیسبوک. خودت چی میگه استاد؟ چی احساس داری امیالا؟ تاسف است که احساس چی باشه در افغانستان این حالت اومده دیگه. یک زمین بود برای چمن حضوری رو که نقاش کردن دیگه. این آمدن دیگه که ضرورت است تقسیم شه برام. برام که ورزش نمیشه دیگه، ورزشکار باید ورزش نکنه دیگه. استاد جناب استاد، من که میبینم این کسایی هست به نام ناامنی از ولایت ها آمدن و یگانه مرکز کابل جای تفریحی مردم چور چپاول شده. من خود دلم درد داره استاد. از حکومت امارات اسلامی چی خواهش داری؟ باید چی اقدام کنه؟ حکومت دار خونه هستن فعلا. خواهش ما زمینی است که توجه به هر کار کنه دیگه. برمرون زمین کارو مسئله سید خانه نشه که هر قسمت جایی که دیدن خالی از تفریحی مردم رو چور چپاول کنن برای که توزیع کنن. اونا چون میخواهش ما زمینی است که توجه به ورزش افغانستان کنن. جای ورزش افغانستان جو بسازن دیگه. که ورزشکار کو سرگردان پریشان است. یک چمن تفریحی بودیم میگن خاص کردن برای چی بودم در ازاز کار. شما خودتون دوستای عزیز ببینین اینا نمیفهم. مخ چهره از اینا را که ببینین صرف می چور چپاول لیج آمدن. یعنی جگانه جای مردم کابل بود. ببینین دوستای عزیز، ما دلم درد داره. ما